آمین و آمین به دعای عالی برادرم آرش. باشه که امروزم مثل هر هفته، هر تاریکی که اینجا در حال تردده، به وسیله نور کلام مقدس عیسی مسیح خداوند میخکوب بشه، تا تمامی این فضا زیر تسخیر، همچون که برادرم گفت، روح قدوس الهی قرار بگیره. کلیسای خداوند بگه آمین. ایمان دارم که امروز شما نجات یافتگان، کسایی که به خون عیسی مسیح خداوند نجات یافتیم، با یک شادی وافرتری به کلیسا اومدین. اینطور نیست؟ من که خودم هر ماه یک شادی عجیبی در قلبمه، چون یک بار دیگه اجازه داریم، این افتخار رو داریم که آیین مقدس عشای ربانی، این قلب همیشه تپنده کلیسای مجید خداوند رو تجربه کنیم. من خودم حقیقتا لحظه به لحظه بیشتر ایمان میارم، بیشتر به این یقین میرسم که مسیحیت، کل مسیحیت، یعنی عشای ربانی. هیچ حیاتی عزیزان خارج از پیاله برکت وجود نداشته و نداره. جایی که یهوه با قوم محبوب خودش هم سفره میشه، جایی که یهوه قوم عزیز خودشو سر سفره میاره تا از خون و بدن پسر یگانش تغذیه کنه، تا این بدن با جلالی روزافزون از قوت به قوت، از شناخت به شناخت، از معرفتی افزونتر به معرفتی تازه تر در حرکت باشه. تا کجا؟ تا مقصد نهایی رهایی و آزادی ما. عشای ربانی عزیزان مکانیه که زندگی و حیات همیشه سرشار عیسی مسیح خداوند به بدنهای فانی، به بدنهای رو به زوال ما چی میشه؟ منتقل میشه. ولی تمام این مواهبی که شنیدیم و خواهیم شنید تنها و تنها بستگی داره به درک و آگاهی ما عزیزان از این حقیقت شگفت‌انگیز خون عجیب و حیرت انگیز عیسی مسیح، که ما مطلع بشیم و همینطور بدونیم این خون رو چطور به زندگی های خودمون منتقل کنیم. در لاویان باب 17 آیه 11 حقیقت خیلی عالی رو مطرح میکنه، میگه حیات در خون است. خون به اندازه حیات ارزش داره، و چقدر بیشتر حیات فناناپذیر و نامحدود خدا که در عیسی مسیح خداوند وجود داشت. همطور که خدا نامحدوده، خون عیسی هم قدرتی نامحدود، ارزشی نامحدود و معجزه آسا داره. در زندگی مسیح، وقتی زندگی مسیح رو نگاه میکنیم، میبینیم انسان در کمال خودش چقدر زیبا متجلی شد. این خون حیرت انگیز و منحصر به فرد عیسی بود عزیزان که رضامندی خاص خدا رو حاصل کرد. مشتاقه که توجه تک تک ما رو دوباره در این آیین مقدس جلب کنه به قدرت بی پایان خون عیسی مسیح، به کفایت ابدی خون عیسی مسیح، به نقشی که این خون در ارضای قدوسیت خدا داشت و داره. عزیزان خون عیسی ما رو وارد حضور مجدد خدا میکنه و مشارکتی زنده و مستمر و پویا به ما هدیه میده و به ما جسارتی میده، به ما اعتماد و ایمانی میده که به عمیق‌ترین نوع مشارکت با خدا وارد بشیم. همونطور که گناه یک انسان در باغ عدن ما رو از حضور خدا برای همیشه محروم کرد، همونقدر قدرت خون عیسی ما رو
دوباره به حضور خداوند چیکار میکنه؟ وارد میکنه. اما چرا عزیزان؟ اما قدرت عجیب خون عیسی مسیح در کجاست؟ چرا خون عیسی مسیح انقدر قدرت داره؟ در مکاشفه بارها و بارها اشاره میکنه به خون عیسی مسیح و تشریح میکنه. برای تشریح خون عیسی مسیح اصطلاح خیلی لطیفی رو به کار میبره. نمیگه خون مرد جنگجو، میگه بلکه خون بره. چیزی که در نظر خدا خون مسیح رو برای بخشیدن گناهان من و تو اینقدر قدرت بخشید، چیزی که خون مسیح رو باعث شد که خداوند ارضا بشه، اون قدوسیتش که در اثر گناه من و تو خدشه‌دار شده بود، خون پرقدرت عیسی مسیحه که در اخلاق برگونه او هویدا میشه. این خون بره خداست که ما رو نجات میده. لقب بره از آن معنای خیلی عمیقی در خودش داره. او بره خدا بود زیرا حلیم و افتاده دل بود. او بره خدا بود چون با ادب و بی‌دفاع بود. او بره خدا بود چون همیشه اراده و خواست خودشو تسلیم اراده و خواست پدر آسمانی میکرد. او بره خدا بود چون هرگز حتی روی صلیب حس انتقام جویی و مقاومت در او به وجود نیومد. او بره خدا بود زیرا تهدید نکرد، مقابله به مثل نکرد، شکایت و غرغر نکرد، حتی از دردهای جانکاه صلیب. او بره خدا بود چون همینطور مثل برهی بی زبان نزد پشت برندهش برده شد. یعنی از تمام مزایای خداوندی خودش خالی کرد تا امروز باعث برکت و نجات من و تو بشه. قدرت خون عیسی مسیح برای خدا بسیار با ارزشه و این خونه که قدرت داره هر آلودگی و گناه من و تو، انسان ناتوان و فلاکت زده رو پاک کنه. اما سوال دوم، ما چطور از مواهب و نتایج عالی این خون بهره مند بشیم؟ در مکاشفه باب 12 آیه 11 یه رد پای خیلی عالی به ما میده. میگه ایشان به وساطت خون بره و کلام شهادت خود برو غالب آمدن و جان خود را عزیز نشمردند، نداشتند. داره در مورد چی صحبت میکنه عزیزان؟ انگار یک نبردی اونجاست، یک نبردی مستقیم. ایشان کیان؟ من و تو این نیست؟ یک نبردی مستقیم با کی؟ با شیطان. ولی اونا چی شد؟ پیروز شدن. چگونه پیروز شدن؟ با خون بره و کلام شهادت. این افراد چه نوع افرادی بودن؟ افرادی که جان خود رو عزیز ندانستن، اشخاصی که اولین اولویت در زندگی اونا زنده بودن و منافع شخصی نبود، بالاترین هدفشون وفاداری و نگه داشتن اراده خدا بود. کسایی که به خون بره و کلام شهادت پیروز شدن. زمانی که خواهر برادرای من خوب میخوام گوش کنیم، ما شخصا که خون عیسی مسیح قادر مطابق با کلام خدا برای ما انجام بده، شهادت میدیم، اعتراف میکنیم، اعلام میکنیم، ایمان میاریم، چی میشه؟ با شیطان غلبه پیدا میکنیم، غالب میشیم. دوباره میگم،
مکاشفه باب 12 آیه 11، آنها به واسطه خون بره و کلام شهادت بر او، او کی بود؟ شیطان، پیروز شدند. برای اینکه براتون بازشه، مثالی از عهد عتیق براتون میزنم در مورد مراسم فسح. در خروج باب 12 آیه 21 و 23 رو قرار کنم. پس موسی جمیع مشایخ را خوانده به دیشان گفت: بروید و بره‌ای برای خود موافق خانواده های خود بگیرید و فسح را ذبح کنید. دسته ای از گیاه زوفا گرفته در خونی که در تشت است فرو برید. عزیزان دوباره من این آیه 22 رو میخونم. دسته ای از گیاه زوفا گرفته و در خونی که در تشت است فرو برید و بر سر در و دو تیر عمودی در خانه های خود بزنید. هیچ یک از شما تا صبح از در خانه های خود بیرون نرود، هنگامی که خداوند می‌گذرد تا مصریان را هلاک کند. خونی که بر سر در و قائم‌های عمودی در پاشیده شده خواهد دید. خونی که بر سر در و تیرهای عمودی است خواهد دید. از اون خانه خواهد گذشت و اجازه نخواهد داد که هلاک کننده به خانه‌هایتان درآید تا شما را هلاک کند. اسرائیلی ها اگه میخواستن از بلای مرگ در امان بمونن، مطمئنه این آیاتو خوندین، باید بره ای رو میکشتن، خونی باید ریخته میشد، خونی باید ریخته میشد که نخستاده های اونا از مرگ محفوظ بمونن. و این خود این آیه‌ای که داره میگه، این الگویی که داره میگه، پیشاپیش تصویری بود که خون مسیح، این بره خدا قادره که گناه جهان رو برداره. اما اینجا روش و الگویی بسیار عالی به ما میده. این کلام به ما میگه در زمانی خاص پدر خانواده، عزیزان، بره متناسب با خانواده در روزی خاص باید قربانی میکرد. چه کسی، اینو تو پرانتز میگم، شاید مستقیم ربطی با کلام نداشته باشه، امیدوارم که داشته باشه، چه کسی ابتکار عمل رو در دست گرفت؟ پدر خانواده. یکی از تصاویر بسیار زیبا، عزیزان، که مسئولیت پدر خانواده رو به تک تک پدران عزیز نشون میده. پدران اسرائیل مسئول بودن که مطیع باشن تا اطاعت اونا باعث نجات خانواده اونا باشه. پدرانی که نامطیع بودن و خطاکار، خانواده خود رو چیکار میکردن؟ به خطر مینداختن. وقتی مشکلاتی که در جهان میبینیم، ناهنجاریایی که در دنیا میبینیم، وقتی ریشش و منشأ او رو بازنگری میکنیم، درصد زیادی از مشکلاتی که در دنیا وجود داره به خاطر پدران جاهل و غافله. خدا نقشه دومی نداشت و همینطور که میبینیم پدر آسمانی هم ابتکار عمل رو در دست گرفت تا جان خانواده الهیشو به وسیله بره خدا حفظ و حراست کنه. پس پدر خانواده بره متناسب با خانواده در روز خاص قربانی میکرد. این خون بسیار گرانبها بود، هیچ قطره از اون نباید روی زمین میریخت. بره ذبح شده، در تشتی گذاشته شده. وقتی میخوندم اینو یاد تشتای مسی قدیمی میافتادم که مادر بزرگامون توش رخ میشستن. بره ذبح شده، در تشتی گذاشته شده، کار انجام شده، ابزار برای محافظت آماده است. آیا خون اون بره میتونست کسی رو از مرگ نجات بده؟ نه. چرا؟ چون یک چیز دیگه لازم و اساسی بود، عزیزان، گیاه زوفا
که باید در خون بره فرو میکردن و او رو بر سر در و تیرهای عمودی در میپاشیدن. تمامی سرنوشت قوم، عزیزان میخوام اینو دقت کنی، به برداشتن خون از تشت بستگی داشت. زوفا چی بود؟ دسته کوچیک گیاهی بود خود رو که در تمامی خاورمیانه همینجور خودش برای خودش میروید. نماد چیه؟ نماد فروتنی، چیزی بی اهمیت که در نجات قوم اسرائیل تبدیل به ابزاری حیاتی و ضروری شد. امروز گیاه زوفای ما چیه؟ مکاشفه میگه اونایی که با خون بره و کلام شهادت خود بر تمام نیروهای تاریکی پیروز شدن. چه چیزی خون عیسی رو امروز میتونه به زندگی های ما منتقل کنه؟ کلام شهادت، اعتراف، ایمان، باور به نتایج شگفت‌انگیز و معجزه آسای خون عیسی امروز میتونه خون رو دوباره به زندگی های ما منتقل کنه. عزیزان اعتراف ما، شهادت ما، دوباره میگم، به آنچه که خون عیسی مسیح قادر است طبق کلام خدا برای ما انجام بده، مثل گیاه زوفا در زندگی های ما عمل میکنه. خود عیسی مسیح خداوند، فرمایش عالیش که بارها و بارها شنیدیم در متی باب 12، به سخنان دهانت عادل شمرده خواهی شد و توسط سخنان دهانت بر تو حکم خواهد شد. عزیزانم، من و تو تقدیرمونو، تقدیر زندگیمونو، سرنوشتمونو با سخنان زبانمون رقم میزنیم. در یعقوب باب 3 میگه زبان انسان مثل سکان یک کشتی بزرگه که به هر سو ناخدا میتونه او رو بکشونه، میتونه او رو کنترل کنه این سکان، حتی اگه امواج و بادهای شدید بیاد. زبان ما تعیین کننده مسیرهای زندگی ماست. اگه منطبق با کلام خدا باشه میتونه ما رو به بندر مراد برسونه، یا میتونه ما رو منحرف و شکست کشتی بکنه و از مسیر و شاهراه مقدس خیلی راحت منحرف کنه. حتی اگه فکر کنیم زندگی های ما مثل کشتی های تایتانیک غرق نشدنیه، باور میکنی؟ غرق خواهی شد، شکست پذیر خواهی شد، اگه زبان تو منطبق با کلام خدا به کار نبری. چگونه خونه عیسی رو از اون تشتی که آماده است، 20 قرن خون عیسی تازه و آماده است، حاضره که توی زندگی های ما پاشیده بشه. برای عزیزانی که به عیسی مسیح خداوند ایمان ندارن، چطور این خون تو رو بالا بکشه از اون همه گناه و جهالت و لعنت اگه اعتراف نکنی؟ امروز هم خون عیسی قادر نتایج شگفت انگیزی در زندگی من و تو به وجود بیاره. اما چطور اگه کلام خدا رو ندونی؟ اگه ندونی کلام خدا در مورد خون عیسی چی میگه، تو چطور میتونی این خون عجیب رو در زندگی خودت امروز به کار ببری؟ اولین چیزی که کلام خدا میگه، خون عیسی مسیح بخشش، آمرزش گناهان رو برای تک تک ما به ارمغان میاره. در وجود هر انسانی عزیزان یک ترس مخفی وجود داره که زمانی که گناه میکنه باید به محاکمه کشیده بشه. یک جوری احساس محکومیت و عذاب وجدان داره. حالا عیسی مسیح خداوند وارد تاریخ بشریت میشه و یه واقعیت انقلابی رو فریاد میزنه. پیام مسیح اینه که عیسی مسیح جریمه گناهان ما رو پرداخت. خیلی موقع شکای ما گاهن عامل خیلی مهمیه از تجربه کردن قدرت عجیب خون عیسی. برای همین پولس میگه ای برادران، ای خواهران،
تو رو خدا شک نکنین، ایمان بیارین، بدانید که مژده آمرزش گناهان به وسیله خون عیسی مسیح انجام شد. خون عیسی و صلیب حیرت انگیز او از زن یه تصور خیالی نبود، خون واقعی بر زمین واقعی ریخته شد، خون واقعی برای گناهکاران واقعی پاکی و آمرزش حقیقی به ارمغان میاره، نه برای کسایی که فکر میکنن تافته جدا بافتن، نه، من با اعمال خودم به خدا میرسم. خون واقعی برای گناهکاران واقعی آمرزش حقیقی به ارمغان میاره. جز خون عیسی، خون گرانبها و عجیب عیسی، هیچ چیزی در این دنیا نمیتونه تو رو به خدا برسونه. در عهد عتیق میبینیم میلیون ها حیوان در عهد عتیق خونشون کنار قربانگاه در مذبح ریخته میشد، فقط قادر بود برای مدتی یک سال شاید اون گناه رو بپوشونه. مثل یک جوهری که روی میز میرزه، میز چوبی، تمام این جوهر توی تار و پود اون میز رسوخ پیدا میکنه. وقتی که مهمون میاد من خیلی خوب واردم، فوری یک رومیزی قشنگ میکشم رو میز. چند وقت پیش که همجور داشتم مینوشتم، خوابم برد این جوهر ماژیکه رفت رو تختی رو چیز کرد. آلبرت یه ذره حساس بین، تا آلبرت میخواد بیاد تو اتاق زود برش میگردونم. میگم ناراحت نشو، ناراحت شو، ببین اصلا دیده نمیشه، ببین نیست، رنگ ماژیکه نیست. خونه برها در عهد عتیق این طور میکنه. یه موقع هم یادم میره وسط این که دارم کافه میخورم میدوام ملافه رو بر میگردونم. خونه همونجاست، فقط پوشونده شده. عزیزان، جویای جاری شده یه خون حیوانات قادر نبود گناهو بپوشونه. به همین دلیل به یحیای تعمید دهنده خوشحالی و وجد عجیب و عظیمی در قلبش رخ داد. زمانی که عیسی مسیح رو در کنار رود اردن دید، گفت نگاه کنید، این است بره خدا که گناه جهان رو بر می‌داره. تنها این خونه که ریشه گناه هر انسانی رو تحت نفوذ خودش قرار میده. سوال اینجاست، اگه این خون انقدر قدرت مافوق طبیعی داره، اگه این خون واقعا دارای یه همچه قدرت عجیبیه، چرا این همه جهان در فلاکت و موقعیت اسفناک داره زندگی میکنه؟ چرا؟ چرا اگه 2000 سال پیش این خون ریخ، جهان ما داره روز به روز در تاریکی و گناه و درد و رنج فرو میره؟ عزیزان، جوابش اینه، جوابش یه سؤاله، آیا صابون به اندازه کافی در این دنیا وجود داره یا نه؟ به اندازه کافی وجود داره، جانت در نیاد. وجود داره به اندازه کافی. آیا همه از صابون استفاده میکنن؟ این که صابون استفاده میکنن؟ دوباره یک جونه در نیاد دیگه ها. همه استفاده نمیکنن، امکان داره استفاده نکنن. اینایی که میکانیکیان دستشون سیاه، من بارها دیدم، قربونش برم، اومدم خونم گفتم میشه اول به این دستتونو بشورید. این که در نزدیکی ما صابون وجود داشته باشه دلیل بر این نیست که همه افراد تمیز باشن. حتی همه با هم بگی حتی کارگری که در صابون سازی کار میکنه ممکنه تمیز نباشه، درسته یا نه؟ کسی که میخواد بدون قدرت پاک کنندگی صابون چیه، باید بره اونو به کار ببره، باید بره دستاشو بشوره، فقط همین کافی نیست. خواهر برادر عزیزم، مهمونای عزیزم، اگه هر هفته بیاین فقط اطلاعاتی رو کسب کنید، موعظه گوش کنید، هین و اون به جای بشارت فشارت بهتون بدن، هیچ فایده ای نداره. باید خودت مایل باشی از خون عیسی مسیح خداوند استفاده کنی، بچشی خودت که بدونی خدا چقدر عیسی مسیح نیکوست. با حلوا حلوا کردن دهن شیرین میشه؟ اگه خودت خون عیسی رو تجربه کنی، تو هم
هم صدا با میلیون ها انسان در سراسر جهان هم صدا میشی و میگی قدرتی است بی حد، معجزه آسا در خون مسیحا. میخواین همه با هم ایمانمون و باور قلبیمون رو شهادت بدیم، اعتراف کنیم هم صدا با هم؟ من ایمان دارم این اعتراف دهان ما یک آزادی، یک وجد، یک رهایی تازه‌ای به ما میده. پس با هم دیگه اینو اعلام میکنیم، خون عیسی برای آمرزش گناهان من ریخته شد. من ایمان دارم که آزادی و رهایی درونی رو به واسطه خون عیسی دریافت میکنم. آمین. و دومین تأثیر شگفت انگیز خون عیسی قدرت پاک کنندگی داره عزیزان، مثل وایتکس. آمین. از وایتکس قوی تر. اول یوحنا 1:7 میگه لیکن اگر در نور، همه با هم بگیم اگر، همون اماه ها، در نور سلوک کنیم چنان که او در نور است، با یکدیگر شراکت داریم و خون پسر خدا ما را از هر گناه پاک میکنه. یکی از خاصیت‌های خون عیسی اینه که در تاریکی کار نمیکنه، نمیگیره. خون عیسی دائما ما رو پاک میکنه، مرتب ما رو پاک میکنه، تا آخر عمرمون ما رو پاک میکنه، در سخت‌ترین شرایط ما رو پاک میکنه، در موقعی که شریرترین گناهان رو در قلبمون انجام بدیم ما رو پاک میکنه اگر در نور حرکت کنیم. مزمور 51 اینو خیلی زیبا داوود به ما میگه. داوود به خاطر گناه وحشتناک زنا، قتل، گناه کرده بود، فریاد توبه رو به آسمون، فریاد درخواست رحمت رو به سوی آسمون بلند کرد. ای خدا مرا با زوفا بشور تا پاک شوم، مرا با زوفا بشور تا طاهر شوم، مرا شستشو بده تا از برف سفیدتر شوم. داره به چی اشاره میکنه؟ به اون مراسم فسح، به اون زوفا داره اشاره میکنه، نیست؟ بعد از گناه تو چرا عذاب وجدان بود، درد و رنج و جراحتی که گناه در انسان به وجود میاره. عزیزان گناه در دنیا درد و رنج به وجود میاره، احساس مجرم بودن، محکومیت. کجا بره بشر؟ کجا دریافت کنه بخششو؟ میتونی شرایط بشر رو بدون خون عیسی تصور کنی؟ دیوارهای وجود انسان، خودت اگه نجات یافته اینو تجربه کردی، دیوارهای وجود انسان پر از ترک‌های ویرانگر درد، رنج، ترس، محکومیت که با کوچکترین تلنگر فرو می‌ریزه. عزیزان انسان‌ها بدون مسیح مثل تابوت‌هایی هستن که فقط جسد‌های خودشون دارن حمل می‌کنن، گاهی هم اینجوری حمل می‌کنن، گاهی هم می‌خندن. مثل من سالها ماسک میذاشتم، خودم یک زن شجاع. شاید خوشتون نیاد از این کلمات، اما خوشحال باشین چون از جنس حقیقته. کجا روح بشر از این همه عفونت و محکومیت علاج پیدا کنه؟ کجا بره؟ اگر مثل داوود فریاد بزنه که خون عیساست که میتونه او رو علاج بده. وقتی خون حابیل رو میبینیم در کتاب مقدس از چی فریاد میزد؟ از انتقام. یادتونه خون حابیل انتقام فریاد میزد نزد خدا، اما خون عیسی زمین رو گلگون کرد و این خون از پاکی و رهایی فریاد میزنه. خون حابیل فریاد انتقام زد، اما خون عیسی تنین انداز بخششه. از آن قائن جریمه شد به خاطر کشتن برادرش، اما هیچ کس به خاطر مرگ عیسی رنج نکشید. حتی سربازان خلوچلی که با میخا و چکش به جان مجروح خداوند افتاده بودند،
خون عیسی همینجور که داشتن چکش میزدن پاشید به دستای اونا، به بدن اونا. هم با این وجود عیسی مسیح ناله کرد، ای پدر اینا رو ببخش، زیرا نمیدونن که باید چی کار کنن. عزیزان، خون هابیل و هابیل ها صدها سال از زمین نزد خدا فریاد زد و فریاد این خون ها تبدیل به یه دست کور، یه ارکستر قوی نزد خدا شد. خداوند شنید. خداوند پنجره آسمون خودش نگاه کرد. خداوند محل سکونت خودش بر بنی بشر نظر کرد. گفت که زمین فاسد شده، زمین از ظلم و شهوت و شرارت پر شده، هر خیال انسان محض شرارته. بیایم کاری بکنیم. و فرمان داد با کلام قدرتمندش جمیع چشمه‌های لوجه زمین دهان گشود، جمیع روزنه‌های آسمان دهان باز کرد، آبها و طوفان‌ها زمین رو پر کرد تا قله کوه‌ها بالا اومد. اینا رو کلام خدا با پیدایش باب 7:6-7 میگه. دارم راجع به طوفان نوح صحبت میکنم. آیا زمین پاک شد؟ آیا انسان پاک شد؟ هرگز. خون گناه فقط به وسیله خون عیسی مسیح پاک میشه. تنها یک راهه برای انسان فلاکت زده، برای همه ظلم و شرارت و گناه، خون عیسی مسیح. ببین، نگاه کن این بره خدا رو که گناه جهان رو بر میداره. با هم دیگه اعتراف میکنیم، با هم دیگه اگه باور، یه مقدار باور و یقین در قلبت اومده، بذار این شهادت رو بدیم. خون عیسی مرا از هر گناه پاک میکنه اگر در نور قدم بردارم. با هم میگیم عزیزان، خون عیسی اگر در نور قدم بزنم مرا از هر گناه پاک میکنه. آمین. نه تنها آمرزش گناهان میاره، نه تنها پاکی و طهارت میاره، بلکه خون عیسی منو تو رو از شیطان بازخرید کرده و میکنه. عزیزان، معنی خیلی زیبایی داره بازخرید. من از بچگی این جمله رو بارها از پدرم میشنیدم، کی چند سال دیگه میشه که بتونم خودم رو باز خرید کنم. یه جوری با آه و درد میگفت، هیچ وقت معنیشو نمیفهمیدم، ولی معنی زیبایی داره. انگار یه چیزی در گروه، یه کسی در اسارته و باید بهایی براش پرداخته بشه تا از گروه درات، تا از اسارت درات. کلام خداوند از ما به عنوان خریده شدگانی سخن میگه که به وسیله خون گرانبهای عیسی از گرو و اسارت شیطان، زیر سلطه شیطان چی شد؟ خریداری شدیم. به یه زبانی برگردانیده شدیم به صاحبش. پاستور یه مکاشفه خیلی عالی کرده بود تو اولا، وقتی با من مطرح کرد واقعا دلم پر وجد شد، ولی زیاد به رو خودم نیوردم، فوری برداشتم نوشتم که برای خودم استفادهش کنم. گفت جالب نیست نسرین که میگه پسر انسان اومد تو گم شده رو پیدا کنه، تو گم شده رو پیدا کنه و نجات بده. نگفته اومد گناهکاران و آسیان و بدبختان و فلاکت زدان و محرومان و اومد گم شده رو پیدا کنه. انگار یه جوری کسانی، آنهایی که میشنون، هرگز کسی نمیتونه به سمت عیسی بیاد مگه اینکه پدر او رو جذب کنه، اونایی که از پدرن یه جوری گم شدن و عیسی با خونش میاد اونا رو باز خرید میکنه. آیا شعف و شادی در قلب تو به وجود نمیاد؟ اشعیا چقدر زیبا این کلامو میگه. در 52 آیه 3 میگه ای دختران صهیون، ای پسران صهیون، مفت فروخته شدین، مال من بودین، مجانا اسیر شدین، گرفتار شدین
ولی خبر خوش اینه که مفت و رایگان هم بازخرید خواهید شد. آمین. خداوند ما رو با نقره و طلا نخرید، هیچ وام و پسندازی نداد تا ما رو به دست بیاره. بهایی که عیسی مسیح داد در جیبش نبود، بلکه در رگ‌های مبارکش بود. عیسی مسیح خون خودش رو تا قطره آخر تقدیم و تسلیم کرد. تقدیم و تسلیم شیطان نکرد، تا هرگز اشتباه متوجه نشین. این بهای نجات و رهایی ما بود که در دادگاه خدای عادل و قدوس پرداخته شد. چرا؟ زیرا مزد گناه موته، اما نعمت خدا حیات جاوید در عیسی مسیح خداوند. زیرا میدانید که خریده شدید. آیا میدانید؟ آیا ایمان دارید؟ نه به چیزهای فانی مثل نقره و طلا، بلکه به خون گرانبهای بره بی عیب و بی داغ، یعنی خون عیسی مسیح خداوند. اول پتروس باب 1 آیه 18 و 19 اینو نوشته. میخوایم شهادت بدیم، اعلام کنیم که با خون عیسی مسیح، به وسیله کلماتی که با ایمان از دهان ما در میاد، خون عیسی همجور که میگی دوباره و دوباره پاشیده میشه تا یک آزادی و رهایی تازه‌ای رو تجربه کنی. آماده ای؟ خون عیسی مرا از هر لعنت، از هر اسارت، از هر گره کوری به وسیله شیطان بازخرید کرد. آمین. و خون عیسی حیات میبخشه. در یوحنا باب 6 آیه 54 میگه هر کی بدن مرا بخورد و خون مرا بیاشامد حیات جاوید دارد و من در روز واپسین او را زنده خواهم کرد. هر کی بدن خون مرا بخورد در من میماند و من در او. عزیز، خون و بدن عیسی فقط به رسم یادگاری برگزار نمیشه، بلکه امروز وقتی در خون و بدن مسیح شرکت میکنی، ایمان داشته باش که یعنی شریک شدن در خون و بدن حقیقی عیسی مسیح، و این یک آزادی شگفت انگیزی در خون خداوند به تو میده. برای همین مهم نیست که کشیش های مس شده و دستگذاری شده بیان به تو این بدن و خون رو بدن. خیلی ها روی این تعصب دارن. برای همین یه روز پاستور اینا خداوند دریافت کرد که ما از دست خود عیسی مسیح، چون با ایمانه که ما این خون و بدن رو دریافت میکنیم، نه از دست کشیشان مس شده. وقتی ما این آیین مقدس عشای ربانی رو از خوب گوش کنیم انجام میدیم در ایمان، انگار یه جوری مفسرین کلام میگن ما خارج از زمان میشیم، خارج از زمان حال. تمام موهای تنم واقعا برافراشته شده. ما خارج میشیم و یه جوری در دنیای روحانی ما شریک میشیم. ما تقرب میجوییم به شهر خدای حی. ما وصل میشیم به اون اورشلیم آسمانی، اون شهر خدا که یه روزی باید تا ابد در اون سکونت کنیم. ما وصل میشیم به تعداد و جنود بی نهایت زیاد محفل فرشتگانی که در آسمانن. ما وصل میشیم به نخست‌زادگانی که در کلیسای جهانی به وسیله خون عیسی مسیح خداوند بازخرید شدن. کلیسایی که خون عیسی مسیح بر اونا پاشیده شد. خونی که همین الان و تا ابد متکلمه، یعنی سخن میگه. اینو تو عبرانیان باب 12 میگه. اونم باید سخن بگه، خونش شهادت میده. متوجه این؟ شهادت میده، فریاد میزنه به معنای خیلی نیکوتر از خون هابیل. چه شهادتی میده؟ متکلم به چی میشه عزیزان؟ که تو
فرزند خدا آمرزش گناهان رو دریافت کردی، که تو به وسیله خون عیسی پاکی و آزادی از هر محکومیت و گناه رو دریافت کردی، که تو فرزند من، کلیسای من، به وسیله قدرت خون من از زیر سلطه و لعنت شیطان آزاد شدی، که تو به وسیله خون من هر روز وارد حیاتی وافرتر میشی. وقتی دیگه لحظه حال برای ما وجود نداشته باشه، دیگه گذشته ای برای ما وجود نداره که دیگه هی حسرت بخوریم. گذشته ای ما چیه؟ صلیب عیسی مسیح خداوند. آینده ای وجود نداره که هی فشار دندون و حرص بخوریم، نگران باشیم. آینده ای ما چیه؟ بازگشت خداوند ما عیسی مسیح. همینجوری این کلام تو زندگی ما انجام میشه. هرگاه این نان رو بخورین، هرگاه این پیاله رو بنوشید، موت خداوند رو ظاهر میکنید تا روزی که باز آیم. خون عیسی یک حیاتی ابدی الهی بی پایان. عزیزان، فقط در روحای ما نه، در جسمهای ما جاری میکنه. چرا؟ چون مرگ توسط حیات بلعیده شد. این مرگ قولتشن که هیچ کس حریفش نمیشد، توسط قدرت خون عیسی مسیح، توسط حیاتی که از رگ خون عیسی مسیح جاری میشد، چی شد؟ بلعیده شد. عزیزان، برای همین پولس ظفرمندانه میگه ای موت نیش تو کجاست؟ ای قبر ظفر تو کجاست؟ ما همیشه و الانم در بدنهای ما یک فسادیه، یک حرکتی داریم میکنیم به سوی فنا، درسته؟ روز به روز ظاهر ما فرسوده میشه. اما عزیزان، حیات عیسی مسیح، مرگ، فساد و هر نوع ضعفی رو بلعیده. درسته باطن ما روز به روز تازه تر میشه، ولی این باطن تازه روی ظاهری زنده تر، شاداب تر، پر از حیات تر، مثل حیات عیسی تأثیر میذاره تا روزی که کار ما در این جهان به پایان میرسه. آمین. از خون عیسی امروز قادره چیکار کنه؟ روح و روان و بدن ما رو شفا ببخشه، زیرا به خون او، به زخمای او شفا یافتیم. دوباره میخوایم با هم این اعتراف رو بکنیم، این شهادت رو بدیم: من به وسیله خون مسیح آمرزش گناهان رو دریافت کردم. میخواییم با هم بیستیم به احترام این خون. من به وسیله خون مسیح آمرزش گناهان رو دریافت کردم. من به وسیله خون مسیح آمرزش گناهان رو دریافت کردم. من اگر در نور قدم بزنم، پسر خدا مرا از هر گناهی پاک میکنه. من از هر احساس محکومیت و تقصیر به خاطر خون مسیح آزاد هستم. من از هر وجدان درد آزاد هستم به خاطر خون مسیح. من آزادم از چنگال لعنت، از اسارت شیطان. هیچ لعنتی حتی نمیتونه به پاشنه پای من بچسبه، چون سر شیطان کوبیده شد. خون مسیح حیات الهی میبخشه. خون مسیح جسم، روح، روان منو شفا میده. آمین. و تنها عزیزان،
و تنها واکنش در خور توجه و شایسته در پرتو تمام این حقایقی که شنیدیم پرستش اوست. سپاس و حمد اوست برای تمام این حقایق ابدی که یک صدم او رو من تونستم گفتم بگم. ولی قبل از این که بخوایم خداوندمون رو بپرستیم، یه 3-4 دقیقه با کسایی که نجات هنوز دریافت نکردن، خدا سخنی داره با تو. چه کسی هست که اولین بارش اینجا اومده؟ چه کسی هست بین ما که هنوز به خون عیسی مسیح پاک نشده، آمرزش گناهان رو دریافت نکرده؟ میتونین دستاتون رو بالا ببرین؟ حتی اگه 1 نفر 2 نفرم بین ما باشه، ارزش داره که با همینو بشنویم. 2 تا خواهر عزیز من و کسایی که از طرف رسانه ها این پیامو میشنوین، اون نیومده که ما رو داوری کنه، بلکه اومده تا به وسیله خون هستی بخشش نجات بده ما رو. خون عیسی مسیح به وسیله ایمان تو که در قلبت ایمان بیاری و به زبانت اعتراف کنی باعث نجات و بخشش تو میشه. وقتی ایمان میاری خواهر عزیز من، اگه حق جو هستی گوش بده، اولین تغییری که در درون تو به وجود میاد وقتی عیسی مسیح به عنوان نجات دهنده بپذیری، یک تغییر عمیق درونی در تو به وجود میاد که غیر قابل توضیحه. اولین چیزی که به وجود میاد، تمام نجات یافتگان اینجا شهادت دادن، دل و فکر اونا، تصورات اونا، خیالات اونا پاک میشه. اونا افکارشون از چیزهای مزاحم، خوابهای وحشتناک، روح اونا از آزردگی نجات پیدا میکنه. خداوند گذشته تاریک و سیاه تو رو پاک میکنه و بعد از این وقتی با روح القدس قدم به قدم با کلام اون قدم بزنی، وارد یک آزادی و شفای حقیقی میشی. میخوام اینو با اقتدار کلام خدا به تو بگم که خون عیسی کلید نجات توست و این خون شامل تمامی قسمت وجود تو رو. وقتی ایمان میاری، هیچ چیزی عزیزان در زندگی تو از لمس این خون در امان نمیمونه. یه جوری انگار در روح تو امان علامت گذاری میشی و دختر و پسر خدا میشی و وارد خانواده سلطنتی میشی. آیا موافقی؟ آیا دلت میخواد که امروز بخشش گناهان رو، پاکی، آمرزش و آزادی اسارت رو تجربه کنی؟ در یوحنا باب 6 میگه کسی که پیش من بیاد رو بیرون نمی کنم. از اون تمامی انجیل در 1 آیه خلاصه شده. خدا انقدر جهان رو دوست داشت که پسر یگانه خود رو داد تا هر کی که به او ایمان بیاره هلاک نگرده بلکه حیات جاوید بیابه. و این شامل حال تو میشه. فرق نمیکنه که تو چه وضعیتی هستی. میخوام الان با تو دعا کنم. من دعا میکنم چشماتو ببند، کسی که ایمان نداری و میخوای امروز خداوند رو به سادگی یک کودک در قلب خودت وارد کن. خداوند عیسی، من امروز نام تو رو میخوانم. من امروز به واسطه یه پیام تو، کلام تو که نور ایمان آوردم که تو به این جهان اومدی تا گناهان منو، جریمه گناهان منو متحمل بشی و پرداخت کنی. من امروز با تمام وابستگی هام، گناهام، فشارها، دردها، شاید هنوز خیلی چیزا برام باز نشده، شاید هنوز ذهنم پر از علامت سوال نزد تو میام. میخوام با خون گرانبهای خودت منو پاک کنی. میخوام با خون گرانبهای خودت منو آزاد کنی. میخوام این زنجیرهای تعصب، ترس، گناه، لعنت امروز از دست و پای من باز بده. عطا کنی خداوند که از برکات خون پسرت مستفیض بشم، بهره مند بشم. میخوام با اعترافی که بر دهانم همین اکنون میکنم، با
با ایمان باور کنم که خون تو بر من پاشیده شده و من رهایی آزادی رو به واسطه ایمان قلبی و اعتراف زبانم دریافت کنم. امروز به تو میگم به تو تعلق دارم، به تو توکل دارم، توی پسر خدای زنده. با تمامی قلبم این چیزها رو اعتراف کردم و شهادت میدم با سخنان زبانم که تو منجی، آقا، سرور و خداوند زندگی من هستی. در نام عیسی مسیح، آمین. تو امروز اگه با قلبت ایمان آوردی و به زبانت اعتراف کردی، با خون پربهای عیسی خریداری شدی، ایمان داشته باش که به او تعلق داری. بعد از جلسه نزد خادمین بیا، هر کمکی که لازم باشه در اختیارت هستن. همونطور که گفتم بیایم در پرتو حقایقی که شنیدیم نام عظیم او رو بپرستیم، سپاسگزاری قلبیمون رو به او ابراز کنیم. چقدر عالیه که قدرشناس باشیم، نیست؟ ایمان دارم که سپاسگزاران امانتداران این جهان هستن. در نام عیسی مسیح، آمین. تو رو آزاد کنم.